سلام و درود. با 28مین ویدیو از سری آموزش‌های رایگان 0 تا 100 اکسل در خدمت شما هستم. آیا راهی وجود داره که بتونید به طور اتوماتیک و سریع متن یک ستون اکسل رو به چندین ستون تقسیم بکنید و تفکیک کنید، مثلا نام خانوادگی؟ تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید تا با یک ابزار کاربردی و جالب اکسل آشنا بشید. اگر به تازگی با کانال ما آشنا شدین، به شما پیشنهاد میکنم که سری آموزش اکسل رو از ابتدا تماشا بکنید که لینک پلیلیست رو در انتهای ویدیو و در توضیحات زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. توصیه میکنم که حتما این آموزش ها رو بعد از اتمام تماشای ویدیو در اکسل تمرین بکنید تا در خاطرتون بمونه. سلام و درود خدمت شما. در جلسه قبل یاد گرفتیم که چطور با ترکیب توابعی مثل find، len، meet دو بخش یک عبارت را که حالا مثلا اینجا نام خانوادگی بود از همدیگه جدا بکنیم. حالا یک راه اتوماتیک هم داره که بتونیم این کار انجام بدیم که البته خوبی ها و بدی های خودش رو داره و شما بر اساس نوع کارتون باید انتخاب کنید که از کدوم از اونها میخواین استفاده کنید. پس من دوباره به این حالت برمیگردم. توی تب دیتا ابزاری داریم به نام text to column که اسمش تقریبا مشخصه دیگه، میگه متن رو تبدیل کن به کالم ها، به ستون های مختلف. کار کردن با اونم ساده هستش که الان میبینید، فقط میگم باید به نکاتش توجه کنید. مثلا من اینا رو انتخاب میکنم، نام خانوادگی ها رو، این ابزار رو کلیک میکنم. توی مرحله اول next رو میزنید. تو مرحله دوم که مهمترین بخش این ابزار هستش، مشخص میکنید که این کلمات شما با چه چیزی اصلا جدا شدن. حالا من اسپیس از قبلا انتخاب کرده بودم، این خودش شناسایی میکنه و اینجا پیشنمایش نشون میده که نگاه کنید مثلا علی جدا شده، نوروزی جدا شده توی دو تا ستون. اما اگر مثلا متن شما چندان با کاما جدا شده بود، کاما رو میزدیم که اینجا اتفاق نمیفته چون برای من اینطوری نیست. سیمیکالون، تب و حتی یک کاراکتر خاص خودتون، مثلا خط و فاصله میتونید اینجا تعیین کنید که بگید اینطوری جدا شده. حالا برای ما که همون اسپیس هست انتخاب میکنیم، نکست رو میزنیم. همونطور که میبینید حالا الان تو نتیجه هم مشاهده میکنید، چون مثلا یه چیزی مثل آرایش درستکار 3 بخش بود، اینو به 3 تا کالم تبدیل میکنه. پس این الان یک نکاتی شد که باید توجه کنید. حالا اگر در متن شما مثلا نام خانوادگی که دارین خیلی کم مثلا این مورد تکرار میشه، میتونید اونا رو دستی جدا کنید. حالا به هر حال تو این مرحله آخرم نکته که مهمه باید بهش توجه کنید، این دستینیشن یعنی مقصد هستش. اگه شما همین الان فینیش رو بزنید، این میاد رو همین خونه ها نتیجه رو میریزه و کار شما رو در واقع خراب میکنه. پس باید بهش بگین که از کدوم خونه شروع کنه. من این خونه رو شروع میکنم که اینجا به بعد میخواد در واقع اینا رو تفکیک بکنه و فینیش رو میزنم. میگه که احتمالا مثلا اگه مثلا من قبلا فرمت بندی کرده باشه، میگه تو اینجا متنایی دارین تو اینجا که هر جایگزین میشه، براتون مهم است یا نه. حالا اگه متنی دارید که بعد یه جای دیگه منتقل کنید که خراب نشه، ولی اینجا برای من موضوعیت نداره. اوکی میکنیم و میبینید که خیلی راحت اینا رو اصلا جدا کرد، غیر از اون آرایش درستکار که کارش هم جداگونه آورد توی خونه جداگونه. حالا مثلا میگم در حالتی که فقط این مورد خاص مثلا باشه یا کم باشه، میتونم دستی بیام کنم اینو اینجا بذارم و درست بشه. نکته که وجود داره اینه که احتمالاً توجه کردین وقتی که شما سلول هایی دارید که دائما تغییر میکنن، همون نوع فرمولی که توی جلسه قبل انجام دادیم درسته. چون نکنین علی نوروزی رو ما اگه بیام اینجا به شبکه‌ای کنم مثلا بکنم فرهاد مثلا، میبینین خود نتیجه هم سریع درست میشه و این نکته خوبی حساب میشه. اما وقتی شما با ابزار تکست تو کالم این کار رو انجام میدید، این متنه که در نتیجه نشسته و شما اگر بیاین اینجا مثلا همون تغییر بکنید فرهاد رو انجام بدین، توی نتیجه ما هیچ اتفاقی نمیفته مگر اینکه بخواید دستور رو دوباره از اول تغییر بدین که قاعدتا جالب نیست. پس برای مواقع این خوبه که شما یه متن ثابت دارید، حالا چند هزار تا هم باشه مهم نیست، یک بار میخواین تفکیک رو انجام بدید.